سلام، من زهره حق‌باعلی هستم از برنامه نگرش نو، کاری از رادیو اینترنتی کانون دفاع از حقوق بشر در ایران، و خوشحالم که فرصتی دوباره دست داد تا با حضور کارشناس خوب برنامه، سرکار خانم دکتر میترا بابک، متخصص روانکاوی و پژوهشگر، در خدمت شما شنوندگان عزیز باشیم. سلام به شما خانم دکتر بابک عزیز، وقت شما بخیر. شب و روز شما خوش عزیزم، وقت شما هم بخیر. معمولا وقتی میگیم شب و روز خوش، معمولا آخر موقع خدافظیتون ما میگیم، ولی من معمولا اول و آخر میگم خوش، برای اینکه خوشی فرق نمیکنه چه در ابتدای کارمون و چه در آخر کارمون. و خوشحالم، منم خیلی خوشحالم که داریم با هم دیگه همکاری میکنیم و امیدوارم که برنامه هامون مثمر ثمر باشه برای عزیزانی که شنونده این برنامه هستن. ممنون خانم دکتر عزیز. خانم دکتر، ما همه میدونیم که دولت جمهوری اسلامی ایران با بیکفایتی در اداره کشور مشکلات فراوانی رو بر مردم ایران به وجود آورده و امنیت و معیشت و آرامش روانی مردم دستخوش این بیکفایتی ها شده و میدونیم که اینها چه صدمات روانی زیادی رو به مردم زده و درصد افسردگی در میان مردم ایران خیلی بالا رفته. ما در جلسات گذشته با حضور درخشان شما در مورد افسردگی و نمود اون در کودکان و زنان و مردان صحبت کردیم و این قول رو به شنونده هامون دادیم که توی این برنامه در مورد افسردگی دو قطبی یا بایپولار صحبت کنیم. اولین سوال من از حضور شما این هست که اصلاً افسردگی دو قطبی چی هست و چه تفاوتی با افسردگی های دیگه داره؟ افسردگی دو قطبی یا بایپولار یا اینکه مانیک دیپرشن، فرقش با افسردگی معمول اینه که افسردگی معمول انسان افسرده میشه، غمگین میشه، در کنار غمگینیش کم کم هورمونای مغزش شروع میکنه به ترشحات نامتعادل و یا کمیکال و یا مواد شیمیایی مغزش که کنترل از دستش خارج میشه و مدام حالا لیول‌های مختلف داره، درجات مختلف داره، ولی دائما حالت غم و ناراحتی رو داره. دفعه پیش در مورد انواع افسردگی گفتیم که میتونه همراه با خشونت باشه، میتونه دائما یه گوشه بشینه و گریه بکنه، هیچ کس رو دوست نداره ببینه، از همه بیزار میشه. اما افسردگی دو قطبی حال روز کاملا متفاوتی داره که خود دو قطبی هم انواع چهار مدل، چهار نوع یا چهار لول افسردگی دو قطبی داریم که نوع اول و نوع دوم و خلق ادواری و یا پیش رونده. یعنی هر چی که ما از نوع اول و دوم هم تو که میایم بالاتر تا پیش رونده، یعنی دیگه به حد اعلای خودش رسیده. مثل بیماری های جسمی هم همینطوره، ممکن مثل همین کرونا رو شما نگاه کنین، کرونا بعضیا خیلی خفیفش رو میگیرن، بعضیا در حد بسیار سخت و دشوارش که ممکنه که دیگه رهایی نتونن پیدا کنن و موجب مرگشون بشه. ولی مسئله اختلال دو قطبی روحی روانی منجر به مرگ نمیشه، مگر اینکه حالا توضیح میدم که چی میشه. علائمش خیلی مشخص. ببین، معمولا آدمی که افسردگی دو قطبی داره ممکنه که مثلا برای دو هفته، سه هفته، یک ماه خیلی سرحاله، خیلی سرخوشه، خیلی شیداست، یک اعتماد به نفسای کاذب پیدا میکنه، یه دفعه میخواد هم نقاش بشه، هم نوازنده بشه، هم دکترای اینو بگیره، هم دکترای اونو بگیره، هم بره سر این کار. یا اینکه تو خونه یه دفعه میبینیم که خانم خانه یا پدر خانواده، فرق نمیکنه، میبینیم که شروع کرده یه دفعه پشت سر هم ساعتها داره میشوره، تمیز میکنه، هیچ احساس خستگی ایجاد نمیشه واسش، یا تون صحبت میکنه، رفتارهای بدنی خیلی زیاد ازش میبینیم ازش. یه دفعه ممکنه که بره شاپینگ بکنه، بره خریدای آنچنانی بکنه، یا خطر قمار خیلی زیاد، ریسکای خیلی خیلی زیاد مالی ممکنه بره سراغش، برای اینکه مواد شیمیایی مغزش از بالانس خودش خارج شده. حالا وارد تکنیکال صحبتمون نمیشیم که میخوایم ساده صحبت کنیم که همه متوجه بشن. کنترل از دست خود انسان کاملا
دور میشه، مثل مرض قند، مثل کلسترول، دیگه این مغز و هورمونا و مواد شیمیایی مغزه که داره فعالیت های غیر متعادل میکنه. مثلا ممکنه که یه دفعه تمایلات جنسی خیلی زیادی از خودش نشون بده، بیش از حد معمول که هیچ نرمال نیست از یه شخص عادی، مواد مخدر ممکن استفاده کنه، الکل استفاده کنه، یه دفعه رفتارهای خیلی اکستریم افراطی خیلی خیلی زیاد ازشون میدید. حالا همینا که من دارم میگم مشخصات کرکتر یا شخصیت دو قطبیه که از لول اول شروع میشه تا بدترین لولش، اینجوری میخوام. منتها همه رو دارم میگم، دیگه شنوندگان باید قشنگ با درایت گوش کنن که ببینن مثلا من نوعی یا خود شخص نوعیش آیا این اختلال داره، آیا نوع اوله، نوع دومه، نوع سومه، نوع چهارمه، یا عزیزش همینطور. منتها من باید یه مقدار کلی تر بگم که چه حال روزی بهشون دست میده. مثلا سرکار یه دفعه نمیره یا تو مدرسهش نمیره، توهمات ممکنه خیلی زیاد به سرش بزنه، یه حالتهای تحریک آمیز داره، قضاوت قدرت نمیتونه درست تصمیم بگیره، نمیتونه درست تشخیص بده. خودش این رو فکر نمیکنه ها، البته خودش فکر میکنه که خیلی خوبم میتونه تشخیص بده، ولی متاسفانه اینو دیگران میبینن. ببین لب کلامی صحبت بکنم، یه دفعه میبینی که خیلی معمولی نوشته، بعد یه دفعه وقتی که هورمونش خیلی تغییر میکنه و یه حالت شیدایی بهش دست میده، نوشتهشو میاره به من، چون به نوعی نشون میده، و وقتی شما میخونی یا شعرشو میاره نشون میده، وقتی شعرشو میخونی هیچ معنایی نداره، جمله ها کاملا پراکنده است، ولی خودش برمیگرده میگه ببین چی نوشتم، ببین چه شعری گفتم. مثلا یکی از مریضای من خودش هنرمند بود، بعد میگفت وقتی حالت شیدایی بهم دست میده، یه بار حتی یه درخت، و البته نه درخت تنومند، ولی به هر حال درختی که توی خیابون تازه کاشته بودن، به هر حال برای یک زن خیلی سخته، گو انقدر قدرت داشتم که از ریشه آوردمش بیرون و همطور تا خونم با خودم هم کردم. بعد که هورمون اومد پایین، یه مقدار حالت نرمال تر گرفتم، اصلا تعجب کردم که برای چی من این درخت رو آوردم خونه. یعنی کنترل انقدر از خودشون خارج میشه متاسفانه. این حالت شیداییشونه. یادمون نره اگر یه خورده شیدا میشن، معمولا خیلی نقاشی های عالی میکنن، موزیسیان ها یه دفعه ممکنه که خلاقیت های بسیار زیادی ازشون ببینیم که چه آهنگی ساختن، ولی اگر از حد خودش بیشتر از حدش تولید بکنه اون مواد شیمیایی، متاسفانه دیگه به اون حالت غیر معقولش میرسه. یعنی منظورم به اینه که بعضی مواقع، چون مثلا بتهوون منیک دیپرشن داشت، ولی ببینیم چی ساخت. ناپلئون منیک دیپرشن داشت. منظورم به اینه که میتونه تا یه حدی به یه خلاقیت های خیلی خوب برسونه، ولی باید تحت کنترل باشه معمولا. خب اما بریم سراغ حالت منیک بعدیش، یه حالت غم خیلی شدید. یعنی یک دفعه از اون حالت افراطی به یک حالت تفریط میرسه مریض، یه دفعه احساس ناامیدی بیش از حد، احساس غم و حزن بیش از اندازه که معقول نیست، بر اصلا هیچ اتفاقی نیفتاده یه دفعه اینجوری میشن. بعد شدیداً استرس میگیرن و استرس میدن، شدیداً استراب میگیرن و استراب میدن، احساس گناه شدید میکنن، چون یه دفعه به خودشون میان. مثلا بعضیاشون ممکنه که برن توی کلابا سکس خیلی زیاد با افرادی که اصلا نمیشناسن انجام بدن، بعد یه دفعه متوجه میشن، از خودشون خیلی بیزار میشن، احساس خیلی بدی بهشون دست میده. و خطر دیگه منیک دیپرشن خطر خودکشیه، چون بعضی از اینا امکان
امکان خیلی زیادش هست که دست به خودکشی بزنن وقتی که به اون حالت تفریطشون میرسن، به اون حس ناامیدی و افسردگی شدید، اصلا از جاش دیگه نمیتونه بلند بشه. یعنی یه دفعه میبینه بچه مامانش که انقدر تمیز میکرد و میزد و میرقصید و سر حال بود، یه دفعه از تو رخت خوابش هم بیرون نمیاد، اصلا حموم نمیره، حال روز بدی داره، همش گریه میکنه، دا عصبانی، غمگینه، نمیخواد اصلا هیچ کس رو ببینه. این نشون دهنده اینه که اون عزیزی که در اون خانه هست حتما حتما ممکنه که بیماری منیک دیپرشن داره، که یه دفعه از یک اوج، از یک صعود به سقوط میرسه. مثلا بعضیاشون که به حالت شیدایی میرسن واقعا باور میکنن، چون یه حالت توهم بهشون دست میده، واقعا بعضی وقتا باور میکنن که میتونن پرواز کنن و میرن بالای طبقه دهم، طبقه بیستم، نه به قصد خودکشی، زمانی که شیدا هستن و زمانی که قدرت پیدا کردن و سرخوشن، احساس میکنن میخوام میتونن پرواز کنن و واقعا خودشون رو پرت میکنن، ولی نه به حس خودکشی، بلکه به با باور پرواز. اینا دیگه بخشای خیلی جدی منیک دیپرشن، یعنی کسانی که خیلی جدی این بیماری، گرفتار این بیماری ها شدن. خواب نمیتونن داشته باشن، کم اشتها میشن یا بیش از حد غذا میخورن، خستگی خیلی زیادی دارن. همه این حالت ها حالت های کرکتر منیک دیپرشنه. یه دفعه ممکنه که دوباره اون بخشی که منیک دیپرشن نمیره مدرسه به خاطر اینکه فکر میکنه کارهای خیلی مهمتر داره، دلیل نداره که بره الان مدرسه، دلیل نداره که الان بره سر کار، اینکه کارهای خیلی خیلی مهمتر داره، همه کارا هم نیمه کار نیمه کار میمونن میذارن. اما وقتی که به یه حالت تفریط میرسه، اون منیکش از بین میره، اون حالت شیداییش از بین میره، غیبت های مدرسهش و کارهای مدرسهش خیلی متفاوت میشه، اصلا دیگه دلش نمیخواد مشقاش رو بنویسه، کارهای کاریش رو انجام بده یا کارهای دانشگاهش رو انجام بده. یه دفعه به یه حس ناامیدی خیلی دردناک و شدید میشه. خب من اینجا متوقف میشم تا سراغ سوال بعدیتون. خانم دکتر، اینجا برای من این سوال پیش اومد که آیا این بیماری زمینه ژنتیکی هم داره یا نه، و اینکه خانواده و اطرافیان اون فرد میتونن توی این مسئله بهش کمکی بکنن یا نه، و اینکه آیا خود فرد از این حالات خودش مطلع هست که به این بیماری دوچاره یا نه، یا فقط انکار میکنه. سوال خیلی خوب بود، thank you so much. سوال اولتون اینه که بله، ژنتیکی و ارثی هست، ولی محیط هم خیلی میتونه تأثیر بذاره. یعنی کسی که ممکنه که مورد تجاوز قرار گرفته باشه، یا اینکه آسیب‌های روحی روانی بهش زدن، کتکش زدن، اذیت کردن، کودکی سختی داشته، اونا ممکنه که دچار بیماری منیک دیپرشن یا دو قطبی بشن، حتی اگر ژنتیک جن و ارثشون رو نداشته باشن. یعنی انقدر محیط میتونه تأثیر گذار باشه، و خودشون اگر که به حد اعلا رسیده باشه خودشون متوجه نمیشن، اگر خیلی هم خفیف باشه باز متوجه نمیشن. اصولا این خانواده ها هستن که بهتره که بیشتر اطلاع داشته باشن و متوجه عزیزشون بشن. ولی در تراپی که حالا به اون بخش میرسم، اونجا کار تراپی خیلی مهمه که چجوری اینا رو بتونه متوجه این بیماریشون بکنه. بله دقیقا سوال من همینه که آیا درمان قطعی برای این مشکل وجود داره یا نه؟ در لیول های پایینش درمانش خیلی ساده تره، دقیقا مثل انواع بیماری های مختلف. ولی ما منیک دیپرشن داریم همراه با توهم و هذیانگویی، یعنی واقعا اینش اسکیزوفرنیا یا شیزوفرنیا، یعنی اونقدر توهم پیدا میکنن. معمولا اینجور منیک دیپرشن ها درمانش بسیار دشواره و به نظر من تا آخر عمرشون درمان قطعی نداره، همیشه باید زیر دارو درمانی باشند و کمک های حرفی روانکاوی. اما لیول های پایین ترش بله امکانش این هست، ولی همکاری خودشون، همراهی خودشون با آگاهی داشتن از این قضیه و داشتن تراپی میتونه درمان رو خیلی آسان‌تر و ساده تر بکنه
و بعضی مواقع چون تو تراپی حالا توضیح میدم که چی کار باید بکنن تو تراپی، حالا به اون بخشش هم میرسیم. به این سراغ سوال بعدی تو. بله، در مورد شیزوفرنی شما صحبت کردین، میشه بگین که مرز افسردگی دو قطبی با شیزوفرنی چی هست؟ فرق میکنن با هم دیگه. اسکیزوفرنی و شیزوفرنی حالت شیدایی افراطی و تفریطی ندارن، اونا بیمارن، اونا همه توی لول وای نیستن. یه دفعه اونجوری نیستن که حالشون خیلی خوبه، خیلی خوشحالن، میگن، میخندن، با همه سرخوشن، با همه خوش اخلاقن، با همه نه اینطوری نیستن، اصلا از دنیای واقعی خارجن. دوباره شیزوفرنیا لول های مختلف داره، ولی لول سختش رو توی لول میمونه، دائما صدا میشنوه. اصولا پنیک دیپرشن صدا نمیشنوه، بیشتر توهم میگیره، چون یه حالت شک و تردید ممکنه پیدا بکنه به اطرافیان خودش. اونا لول های خیلی بالا، ولی شیزوفرنیا توی حالت کاملا مشخص و میدونیم که بدترین بیماری روانی بیماری شیزوفرنیا است که اکثرا هم قابل علاج نیستن، مگر اینکه توی باید به نظر من دوباره تحت کنترل کامل پروفشنال باشن، چه دارو درمانی و چه روان درمانی، مخصوصا اگر که حاد هست. و کاملا مشخص دنیای شیزوفرنیا یک دنیای کاملا جدا از واقعیت های زندگی و رفتاراشون هم کاملا متفاوته، نمیتونن زیاد انگیج کنن یا در ارتباط باشن با آدم های معمولی، معمولا تو دنیای خودشونن، ولی تو دنیای بسیار ترسناک و پر از توهم. مثلا با خودشون حرف میزنن، با خودشون حرف نمیزنن، فکر میکنن دارن با کسی حرف میزنن، در صورتی که منیک دیپرشن این حالت ها خیلی فرقش زیاده و تشخیصش هم با پزشک متخصص معمولا. در آخرین سوال میشه برای ما بگین که درمان بیماری دو قطبی، در واقع افسردگی دو قطبی چی هست؟ چون در صحبتاتون گفتین که یه توضیحی میدین برامون. فقط بذارین بگم که از کودکی امکان داره خفیف خودش رو نشون بده، ولی بسیار سخت روی کودک تشخیص دادن، ولی رو نوجوان مخصوصا 15-16 سال به بالا بهتر میشه تشخیص داد. بسیاری از بیمارای من از همون نوجوانی، وقتی که الان مثلا 40 سال 50 سال 60 سالش عمرشونه، ولی وقتی برمیگردیم نگاه میکنیم میبینیم که میگه از نوجوانی این حالت رو داشتم، ولی هیچ کس متوجه نمیشد، خودم هم اصلا نمیدونستم. پس خانواده ها باید خیلی مراقب باشن، حساسیت بیش از حد هم نباید از خودمون نشون بدیم، چون بعضیا وسواس فکری پیدا میکنن رو بچه هاشون، رو خانواده شون، ولی آگاهانه و با خرد نگاه کنیم. و اگر احیانا شکی پیدا میکنیم که عزیزمون، فرزندمون، همسرمون، خواهرمون، برادرمون، پدر، مادر، کسیمون این حالتهایی که من شنیدم به فرض داره، الان بهتره که برم با دیگران صحبت کنم، با عزیز دیگه توی خانواده صحبت کنم، راضی کنمش که کمک حرفه‌ای بگیره، ببرمش برای پزشک ببینتش. این خیلی مهمه. پس از نوجوانی باید خیلی دقت کنیم به این حال روز. ولی یه فرق دیگه هم باید حواسمون باشه، نوجوان هورموناش هم در حال تغییر هست، یه دفعه حالش خوبه، یه دفعه 15 سال است، یه دفعه 25 سال است، یه دفعه 5 سال است. اینا همه هورمونا و تغییر تحولات هورمونه توی نوجوان. یه دفعه خیلی خوشه، میاد مامانش رو قبقل میکنه، باباش رو دوست داره، و یه دفعه میبینی که سگرماش تو همه چته، هیچی، داد میزنه. اینا معنیش نیست که منیک دیپرشن داره، اینو حواسمون باشه. اون دنیای نوجوانیشه که این حال روز هورمونا داره اذیتش میکنه و حال روزش اذیت در تغییر داده. اما در مورد درمان و سوال مهمی که شما کردین که چی کار باید کرد، آیا خوب میشه یا نه، ببینین خیلی مهمه که یک فردی که منیک دیپرشن گرفته یا اگر داره، باید طبق نظر پزشک متخصص و پروفشنال تشخیص داده بشه و دوباره طبق نظرشون زیر دارو درمانی مشخص بره. لاتیان بهترین دارو فعلا سوفار خیلی، ولی به هر حال پزشک متخصص که خود بیمار رو دیده، نه اینکه رو هوا آره ما بریم دارو بگیریم برای بیاریم برای به عزیزمون بدیم، باید حتما حتما
پزشک باید با خود مریض صحبت بکنه، حال روزش رو ببینه. اگر حالش خیلی بده، منیک دیپرشنش به اوج رسیده که دیگه همه میدونن، همه مشخص شده، معمولا اینجا بستریش میکنن یا اینکه میان خونه، تیم دارن، هر مریضی تیم مخصوص خودش رو داره و میان خونه. و مطمئنم در آلمان خیلی حتی بهتر از انگلستانه، میان خونه داروشو بهش میخورونن یا داروشو بهش تزریق میکنن، مطمئن بشن که داروشو استفاده میکنه، و یا اینکه میبرنش توی بخش روحی روانی بستریش میکنن. اما مهم اینه که پزشک ببینه در درجه اول. تشخیص باید اول داده بشه، داروی مشخص بهش داده بشه، در کنارش حتما روانکاوی مهمه. یک روانکاو و روانشناس خوب که تخصصش در مورد این بیماری ها هم هست، باید بدونه که چجوری با بیمارش برخورد بکنه. بیمار باید تراست بکنه، یعنی اعتماد بکنه به روانشناسش، و روانشناسش باید کمکش بکنه که تفهیم بکنه دنیای منیک دیپرشن چیه و اصلا هم تقصیر خود بیمار نیست و این مواد شیمیایی مغزه که از کنترل بیمار کاملا خارجه و حال اومده که کمکش بکنیم تو یک لول نرمال نگهداری بشه، در کنارش با روش‌های متفاوت روانکاوی بتونن بیمار رو از خلاقیت‌هاش درست استفاده بکنه. وقتی که حالش بد میشه نترسه، بدونه که الان مواد، چون گاهی ممکنه که اصلا زیر دارو درمانی هم هست تو روانکاوی و روان درمانی، همش داره پروفشنال هم میبینه، بعد یه دفعه با اینکه دارو هم داره میخوره ممکنه که دوباره حالش بد بشه. اینا رو باید تفهیم بکنن به بیمار و یادش بدن که موقعی که این حال روز بهت دست میده چی کار باید خودش بکنه، یعنی اون حالت مسئولیت پذیری اصلا سنگین و سخت نیست. متوجه بشه و بدونه که اون موقعی که حالش بد میشه سریع باید مراجعه بکنه به نزدیکترین جایی که میتونه مراجعه بکنه، تماس اگر امکانش هست با تیمش تماس بگیره و اونا سریع کمکش میکنن که اون حالت دوباره شیداییشو دوباره بیارن پایین، یا حالت افسردگی شدید سقوطشو دوباره ببرن بالا. و CBT Cognitive Behavioral گفتار درمانی و گل گذاشتن، چون معمولا اینا و اکثرانشون خیلی تلنتد و خلاقن و توی روانکاوی میشه به راحتی پیدا کرد که تو چی بخش های اینا خلاقیت هاشون هست، رو اون بخش ها بیشتر تاکید بشه و کمک بهشون بشه. مهمترین کمک آگاهی رساندن به خود بیمار و اطرافیان بیمار. اطرافیان بیمار حالا که فهمیدن عزیزشون منیک دیپرشن داره باید رعایت بکنن، اگر حالش بد میشه سر به سرش نذارن، هی بهش نگن الان تو اینجوری شدی، اون خودش میدونه چون تو توی درمان هست. سعی کنن که دورورش رو یه مقدار خالی نگه دارن، اگر که حالش بده حتما حتما زنگ بزنن به بیمارستان، با بیمارستان تماس بگیرن. یعنی دائما خانواده باید در ارتباط با تیم پزشکی باشه، این خیلی مهمه که ما بتونیم در کنار خانواده بیمار رو از مرز خطر خودکشی بکشیمش کنار و به مرز نرمال بودن و اون خلاقیتش برسونیم، نه به اوج، یه حالت نرمال. این حالت نرمال بالا پایین میشه برای منیک دیپرشن، مخصوصا که اگر حال روز زیاد بدی داشته باشن، ولی معنیشی نیستش که نمیتونن زندگی سالمی داشته باشن. به نظر من اگر حال بد منیک دیپرشن لول بدش رو گرفتن، به نظر من بهتر ازدواج نکنن، بچه دار نشن، چون خطر افسردگی ژنتیکی ارثی خیلی کمتره، ولی منیک دیپرشن چندین برابر خطر ژنتیکی ارثی داره که فرزندشون هم گرفتار این قضیه بشه. به اضافه اینه که زندگی زناشویی مسئولیتش بسیار سنگینه و اینا نمیتونن از پسش بر بیان، و اون کسی هم که با فرد منیک دیپرشن ازدواج کرده که خوشبخت نمیشه، با یک بیمار جدی طرفه. پس بهتره که
به جای اینکه هی شوهر کنم، زنش بدین، شوهرش بدین، ایشالله خوب میشه، لطفا اینجوری فکر نکنید. بذارین با همین حال روزی که هست از بهترین لحظات زندگی خودش استفاده بکنه و شماها خانواده هم اسیر و گرفتار حالا نوه بیمار یا عروس یا دامادی که حالا مشکلات پیچیده تری برای این زندگی ازدواجشون اومده رو درست نکنیم. اینم یه پوینت بسیار بسیار مهمیه که امیدوارم عزیزان دقت داشته باشن، چون تو فرهنگ ما فورا میخوان شوهر بدن و زن بدن، بلکه ایشالله دخیل ببندن خوب بشه. با ایشالله ماشالله هیچی خوب نشد و کرونا خوشبختانه ثابت کرد به همه کسانی که خرافاتی فکر میکنن هرگز با ایشالله ماشالله نظر و دخیل بستن درست نمیشود. هیچ چیزی، هر کاری رو، هر مشکلی رو باید درست و علمی و عاقلانه با خرد برخورد. واقعا درسته فرمایش شما. فقط اینجا یه نکته پیش میاد، ما بیشتر الان در صحبتهای شما شنیدیم که تراپیایی که در آلمان یا انگلیس میشه برای این بیماران، منتها من میدونم که در ایران انقدر اهمیت داده نمیشه به بیماری های روانی، و همطور که شما گفتین خیلی ها میگن که خب مثلا شوهر میکنه یا زن میگیره خوب میشه، و خیلی ها هم زیر بار دارو درمانی نمیرن. اون دست از افرادی که مشکل دارن ولی دارو درمانی نمیشن، اونا تکلیفشون چی هست خان دکتر؟ تکلیف خیلی خطرناکه. اولا که در ایران روان پزشک زیاد هست، در ایران هم هستن، من فکر میکنم باشه، ما بیمارستان های روانی داریم، ما داریم در ایران، همه اینا رو داریم، منتها مسئله خرجشه. مسئله اینجا اینه که مردم ایران هر جا که میرن اول باید پول رو کنن. این مصیبت بزرگ یک کشور غنی و ثروتمند در برابر بیت رهبری خائن و دزد و غارتگر و جنایتکار، مصیبت ما اینجاست. به اضافه اینه که خیلی وقتا خانواده ها اصلا میترسن، خود خانواده میترسه که فکر میکنه لیبل یا انگ میزنه رو بچهش، پنهان میکنه، خودش خودفریبی میکنن. سوما خود مریض میترسه و نمیخواد باور کنه و یا زیر دارو درمونی. در کشورهای غربی اگر بالای 18 سال هست نمیتونن به زور کسی که لیبل 1 و 2 به زور بهش دارو بدن یا به زور ببرنش دکتر. قانونه میگه حقوق بشر که کانون حقوق بشر شما، فعالیت این کانون بسیار پرفعاله، میدونیم که این چنینه. اما در ایران من شنیدم وقتی که با مراجعینم کار میکنم، در ایران پزشک به خانواده میگه قاطی کن با داروش و قاطی کن با غذاش بهش بده، ولی در دنیای غرب ما حقی همچین دستوری رو نداریم به خانواده بدیم. این یه فرق هست البته، یه موقعهایی توی همچون شرایط جهان سوم ممکنه که این دستور پزشک کار درستی باشه، برای اینکه اینا خطرناکه، شیزوفرنیا ممکنه خود و دیگران رو بکشه و اگر دارو نخوره خیلی خطرناکه اوضاع. اما به هر حال دنیای غرب وقتی خطرناک باشه خودشون میبرن و زیر نظر تیمه. این متاسفانه دیگه چیکار کنیم، جهان سوم و نداشتن آگاهی یک سیستم، نداشتن آگاهی خانواده و جامعه و فرهنگ و بی‌تفاوت بودن یک سیستم خائن، متاسفانه کارش نمیشه کرد عزیزم. واقعا همینطور که شما میگین، امیدوارم که با صحبت‌های ارزنده شما شنوندگان آگاهی پیدا کنن و مسلماً به اطرافیانشون هم این آگاهی رو انتقال بدن. من خیلی ازتون سپاسگزارم بابت توضیحات خوبتون خانم دکتر. آرزوی سلامتی و آرامش برای شما و شنوندگان عزیز دارم و این وعده رو میدیم که در هفته آینده در مورد پوست روانی صحبت کنیم، به امید اینکه با پوست روانی بهتر جامعه سالمتر و افسردگی کمتری رو تجربه کنیم. خواهش میکنم، سپاسگزارم از شما و شب و روز شما خوش عزیزم. ممنون، خدا نگهدار. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید، لایک و یا دیسلایک بفرمایید و نظرات سازنده خود را با ما به اشتراک بگذارید.